جای، خداوند روزیده و رهنمای. خداوند کیهان و گردون سپهر، فروزنده ماه و ناهید و مهر. ز نام و نشان و گمان برتر است، نگارنده برشده گوهر است. ببینندگان آفریننده را، به نبینی مرنجان دو بیننده را. نیابد بدو نیز اندیشه راه، که او برتر از نام و از جایگاه. سخن هرچه زین گوهران بگذرد، نیابد بدو راه جان و خرد. خرد را و جان را همی سنجد او، در اندیشه سختگی گنجد او. ستودن نداند کس او را چو هست، میان بندگی را بباید بست. خرد گر سخن برگزیند همی، همان به گزیند که بیند همی. بدین آلت و رای و جان و روان، ستود آفریننده را کی توان. به هستیش باید که خستو شوی، ز گفتار بیکار یک سو شوی. از این پرده برتر سخنگاه نیست، به هستیش اندیشه را راه نیست. کنون ای خردمند ارج و خرد، بدین جایگه گفتن اندر خورد. بگو تا چه داری بیار از خرد، که گوش نیوشیده زود